15 روز قبل از عید نوروز 1343 توی قلب خیابون لاله‌زار کاباره جدیدی کارش رو شروع کرد. یه شروع طوفانی با آتش‌پاره تهران، شهپر، که احتمالاً با این آهنگ خیلی شاد حسابی به برنامه اوج داده. اسم من شهپر جونه یار من تو تهرونه یار من فلفلیه نبینش چریزه. و بعد هم آفت، خواننده محبوبی که اون زمان معروف شده بود به بلبل شرق، روی صحنه رفت و با لحن و سبک پرطرفدار و کوچه بازاری خودش شروع کرد به خوندن. کم کم همه جذب این کاباره جدید شدن. اینجا کاباره مولان روژه، کاباره و کلاب شبانه‌ای که جز بهترین کاباره های تهران و ایران بود. کاباره ای با یه آسیابادی بزرگ و در و دیواری قرمز رنگ و پر از لامپای رنگی که چشم هر رهگذری رو خیره می کرد. توی این ویدیو با ما همراه باشید تا با مولان روژ پاریسی و سرنوشت مولان روژ تهرونی بیشتر آشنا بشید. قبل از شروع اسباین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. دهه 40 خیابون لاله‌زار تهران هر روز پر رونق تر می شد. کاباره ها، کافه ها، سینما ها و تماشاخونه های این خیابون با هم رقابت می کردن تو جذب مشتری. تو همین رقابت بین کاباره ها و کلاب های شبانه، کاباره مولان روژ به میدون اومد. یه کاباره بزرگ با یه شکل و قیافه خاص. حتی اسمش هم با بقیه فرق داشت. مولان روژ یه اصطلاح فرانسوی به معنی آسیاب بادی سرخ، دقیقاً یعنی همین آسیاب که سردار کلاب نصب شده بود. اما اسم و ایده این کلاب از کجا اومد و چطوری رسید به لاله‌زار؟ از اینجا، یعنی پاریس. سال 1267 شمسی بود که کلاب مولان روژ توی یکی از شلوغ‌ترین خیابون‌های پاریس ساخته شد. این ساختمون که به شکل یه آسیاب بادی بزرگه. 70 سال بعدش اینجا توی لاله‌زار یه کلاب ساختن به همون شکل و اسمشو گذاشتن مولان روژ. تزییناتش هم شبیه نسخه پاریسیش بود. حتی برنامه هاش رو هم شبیه مولان روژ پاریس برگزار میکردن. رقصای تکی و گروهی زنای ایرانی و فرنگی، آوازخونای ایرانی و خارجی، نوشیدنیای گرون و ارزون، خدمتکارای مؤدب و خوش لباس و میز و صندلیایی که به مدل مولان روژ پاریس چیده شده بود. همه اینا خیلی جذاب و دیدنی بود برای مشتری. مالک مولان روژ محمد کریم ارباب بود که علاوه بر تهیه فیلم و سرمایه گذاری در سینماها و کافه ها و کاباره های مختلف، صاحب این کاباره هم بود. و اتفاقا از همون مولان روژ بود که عاشق جمیله رقصنده معروف شد و با هم ازدواج کردن. مولان روژ یه داستان عاشقانه دیگه هم داشت. محمود قربانی مالک کاباره میامی هم با دیدن اجرای گوگوش 17 ساله تو مولان روژ بهش دل باخت و مدتی بعد هم با هم ازدواج کردن. کاباره مولان روژ در کنار شکوفه نو و باکارا جزو 3 کاباره معروف تهران بودن. کم کم همه ی خواننده های محبوب و مشهور پاشون به مولان روژ باز شد. از هایده و داریوش و ویگن بگیر تا گوگوش و ستار و سوسن و آقاسی و ابی و خیلی از خواننده های دیگه. صدا و رقص این خواننده ها رونق خیابون لاله‌زار بود. لاله‌زاری که خیلی زود توی سکوت و تاریکی فرو رفت. مولان روژ پاریس هنوز برقراره. دیگه شده یک کلاب تاریخی.
هنوز شبای شاد و مفرحی برای مشتریاش میسازه. همین اخیراً یه نمایش به همین اسم مالنروش توی این کلاب اجرا شد. یه نمایش عاشقانه موزیکال با کلی آواز و رقص. یه نمایش پرفروش با بازیگرای حرفه‌ای و لباسای گرون قیمت. توی این تئاتر بازیگر زن با یه آرایش صورت و موی خیلی زیبا در حالی که روی تاب نشسته وارد صحنه میشه. تئاتری که برگرفته از این فیلم بود. فیلم مولن روش که سال 2001 ساخته شد. نیکول کیتمن و مک گرگور بازیگرای اصلی بودن. یه فیلم موزیکال و یه درام عاشقانه. البته دوتا فیلم دیگه هم به همین اسم مولن روش تو سال 1928 و 1952 ساخته شده بود. حتی یه رمان هم با این اسم نوشته شده بود. مولن روش توی ایران قبل از انقلاب هم داشت حسابی اسم در میکرد. مثلا این سینما رو ساختن و اسمشو گذاشتن مولن روش. نمادش هم همین رنگ قرمز سردر ساختمون سینما و این آسیاب بادی قرمز بود. البته بعد از انقلاب اسمشو عوض کردن و گذاشتن سروش. چند سال پیش هم انگار با برچسبی اون آسیاب بادی رو پوشوندن. حتی دهه 40 یه مجله سینمایی هم به اسم مولن روش را افتاده بود. توش درباره فیلمای سینمایی خارجی می نوشتن که تعطیل شد، مثل کاباره مولن روش خیابون لاله‌زار. این اولین آگهی تبلیغ کاباره مولن روشه. یه آگهی خیلی خلاصه و مفید که از شروع کار کاباره خبر میده. از 8:30 صبح شروع میشه تا 3-4 صبح. مولن روش جز کابارهایی بود که لوژ خانوادگی هم داشت. بعضی خانواده ها دوست داشتن بچه هاشون رو هم بیارن اینجا تا خواننده های محبوبشون رو از نزدیک ببینن. بعضی دختر بچه ها هم با ضرب رقص جمیله میرقصیدن و کلی بهشون خوش میگذشت. تازه اونجوری که توی این تبلیغ افتتاحیه نوشته، قیمت غذا و نوشیدنی های مولن روش ارزون تر از کاباره های دیگه بوده. مولن روش همون کاباره شمشاد قدیم بود که حالا با کلی تغییر شروع به کار کرده بود. به هر حال کاباره مولن روش توی قلب تپنده تهران قدیم، یعنی لاله‌زار ساخته شده بود. از سمت خیابون فردوسی که می اومدی می شد روبروی خیابون سوم اسفند که حالا شده خیابون سرهنگ سخایی. روبروی همین خیابون یه کوچه 200 متری بود به اسم کوچه ملی که حالا شده کوچه بار بود. کوچه ملی یه پاتوق فرهنگی و هنری بود. شاید بشه گفت فرهنگی ترین کوچه تهران. 6 تا سینما توی همین کوچه بود. شهرزاد، متروپول، جهان، نادر، اطلس و فردوسی. حتی سالن تئاتر هم داشت. گرند هتل هم نبش همین کوچه بود. وسطای کوچه ملی کاباره مولن روش رو ساخته بودن. خلاصه کوچه ملی پر رفت آمد بود. هر روز آرتیستای زیادی اینجا برنامه داشتن. فیلمای جدید رو میدیدن، آهنگای جدید خواننده ها رو گوش میدادن. شاعرها، آهنگسازا، رقاصا هر روز اینجا پاتوق میکردن. کوچه ملی حسابی سر زبونا بود. سر کوچه ملی یه مرد یه مرد که 30 سال پیش ساعتش یخ زده، نمیدونه دنیا چه رنگی شده، نمیدونه کی رفته کی اومده. شاید خیابون لاله‌زار رو که ناصرالدین شاه قاجار بعد سفرش به فرانسه به تقلید از خیابون شانزلیزه ساخته بود، همین کاباره مولن روش تکمیل میکرد تا این خیابون و محله رو بیشتر از قبل تبدیل به نماد نوگرایی و مرکز هنرمندا بکنه. توی روزگاری که تفریح مردم خیلی محدود بود، تماشا کردن چرخش این لامپای رنگی دور آسیاب بادی میتونست خیلی لذت بخش باشه، اما همین سرگرمی ساده هم از اونا گرفته شد. بعد از انقلاب کاباره محل فحشا به حساب می اومد. خوانندگی و رقص حرام بود. همه ی کاباره ها تعطیل شدن. کاباره مولن روش هم همینطور. مغازه های الکترونیکی و پارکینگ ها محاصرش کردن. انگار که اصلا همچین جایی هیچ وقت وجود نداشته. از مولن روش فرانسه تو کشورهای دیگه هم ساختن. اما شاید کلاب مولن روش لاله‌زار تهران تنها کلاب مولن روش دنیا بود که به تعطیلی کشوندنش. مرسی از اینکه تا این لحظه همراه ما بودید. لطفا نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بذارید.
راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.